صبح بخیر گروہا بے قسمت دیگری خوش آمدید امیدوارم روز زیبائی داشت ہو باشید پیشرفت ہائی شگفت انگیزی در گوگل بیشترین رشد آن در یک ماہ سال 2004 تاکنون بوده است در یک ماه 30% افزایش داشت و ما دقیقا یک ماه پیش آن را خریدیم. پس تبریک بزرگ، دیروز این رکورد جدید برای گوگل 10% افزایش یافت. می خواهیم وارد گوگل و بیت کوین شویم. دکمو اشتراک رو بزن، دکمو شست رو بزن، دکمو شست رو بالا بگیر، اگه ازمن پول درمیاری زنگ رو روشن کن. بازار یابان شب کو های اجتماعی استخدام کنید، پیام های صلح را منتقل کنید، از طبیعت درختان و حیوانات محافظت کنید تو زیباست. حالا بیایید به مسائل فنی گوگل و بیت کوین بپردازیم. موارد بخش فنی می شویم و می توانید ببینید که گوگل پیشرفت فوق العاده ای داشت. سهام گوگل بهترین ماه خود را از سال 2004 داشت و در یک ماه 29% رشد داشت. سهام گوگل امروز 400 میلیارد ارزش بازار اضافه کرد. در پایان روز 10% افزایش داشت و ما دقیقا یک ماه پیش در 31 ماه گوگل را خریدیم. وقتی آن را با قیمت 278 خریدم و حالا گوگل یک ماه بعد در حالت فست فوروارد قرار دارد 351 با رشد 9.9%. تسلا هم 20% رشد داشت که یکی از سهام من بود. اپل 0.4% رشد داشت و ما بعد از ساعت کاری 2% افزایش داشت. آمازون 1.7%. بیت کوین کمی ثابت است، اتریوم ثابت است، بقیه بازار و متحتی با درآمد درخشان متا 8% افت کرده که جالب است. گوگل 9.9% است که فوق العاده است. حالا که دقیقا یک ماه پیش خریدیم 88% افزایش داشت است. تبریک های بزرگ و افزایش چشمگیر حجمکار. حجم معاملات امروز گوگل 44 میلیون سهم گوگل بود. حجم معمولی 13 میلیون است. حجم امروز 44 میلیون. یک رکورد شگفت انگیز جدید برای گوگل و شکست خوردن. اس زمانی کے سال گذشتہ کفترین تعرف و های آوریل را خریدیم اکنون 117% افزایش یافت است. سپس در پایان این فرایند در ابتدای امسال که داشتیم می فروختیم و بعد دیپرا دقیقا یک ماه پیش در جنگ ایران خریدیم که من اینجا به شما نشان دادیم سی و یکم. اینجا می توانید 31 مارس را ببینید، حالا 31 مارس است. الان از 31 مارس 40% و 41% افزایش داشته و امروز 31 مارس است که من خرید کردم. سهام گوگل را در 218 خریدم و از آن زمان 41% افزایش یافته است. ایگا $1000 گزاری الان $1400 داری ایگا خریدم رو دنبال کنی. اگر $10,000 بگذارید $14,000 دارید. اگر $60,000 بگذارید $140,000 دارید. اگر $1,000 بگذاری $1,400,000 داری. اگر $10,000 بگذاری $14,000 داری. $60,000 داری تو $140,000 داری. $1,000 تو $1,400,000 داری. $100,000 داری. هیچ جز اعلان نمی تواند بیشتر از این بگذارد. پس تبریک بزرگ به هر کسی که این را با من خریده است. در نمودارهای هفتگی می توانید ببینید که این پرچم سعودی اکنون در گوگل در حال نمایش است. پولند فلگ در دیستنس پایه رای گیری است و هدفان 424 است. الان در بالاترین حد تاریخ 331 قرار دارم که فوق العاده است. اپل همچنین درآمدهای درخشانی داشت و پس از ساعات کاری 2% رشد داشت است. پس اپل پس از بازار 2% افزایش یافته و حدود 218 قرار دارد که یعنی خارج از این مثلث متقارن درآمدش است. ببخشید مثلث نزولی. اگر این اتفاق بیفتد فشار ایجاد می شود. اگر اینجا شیوا پیدا کرد دوباره تست کن. اگر این درآمدها قوی باشد که 2% افزایش نسبت به سود قوی آنها دارد ممکن است شاهد افزایش در اینجا باشیم. اگر زودتر از 70% حرکت خارج شد هدف اپل این است که اگر پایه این مثلث را اندازه بگیریم این فاصله را اندازه بگیریم هدف 2% افزایش خواهد داشت. این رقم برای اپل $310 خواهد بود که آن هم رکورد جدیدی در تاریخ خواهد بود. و ارزش گذاری های گوگل و اپل کاملا این قیمت ها را توجیه می کند. می توانید ببینید نسبت پی در اپل 34 برابر است. نسبت طلایی 20 است. و بعد می توانید درآمدشان را ببینید. $416 میلیارد درآمد در یک سال، $112 میلیارد سود. پس اینها شرکت هایی با درآمد کلان هستند. سال قبل $321 میلیارد، $13 میلیارد و حالا درآمد های اپل منتشر شده است. و آنها درآمد سماها دوم اپل را با $111 میلیارد و 16% افزایش دادند. سود هر سهم 2%. فروش آیفون در 1.4 ماه $77 میلیارد افزایش یافته است. $70 میلیارد فروش، 21% افزایش نسبت به آیفون آنها. مک $8 میلیارد.
خدمات 31 مليار دولار، آيباد 6.9 مليار دولار، پوشیدنی ہائی مثل آئی واچ 7.9 مليار دولار قیمت دارن. درآمد خالص 29 مليار دولار از 111 مليار دولار سود، تقریباً 25% حاشی سود کا فوق العادة است. در سپتامبر مدیر عامل جدیدی برای اپل خواهد بود او آدم سخت افزار است. پس درآمدهای بسیار شگفت انگیزی برای اپل. آنها نتایج درآمدی را بھی هم ریختند که دیدن آن خوشحال کننده است. و بر اساس این موضوع اپل هدف 309 را پس از ساعات کاری ارائه میدهد. من هم در ماه مارس داشتم این را می خریدم. همچنین پایین ترین قیمت های اپل را در 240 خریدیم. الان بھی 278 رسیده ہو آئیم کو عالی است. بیایت برویم سراغ بیت کوین 76400 گرفتن یک جهش. اندیکاتور بیت کوین خریداری شد. شما یک آتش سوزی گروه جیمز کریپتو برای فروش در 126 دریافت کردید. هفته گذشته یک خرید انجام داد. شاخص تصادفی ضعیف از فروش بیش از حد هفتگی در حال افزایش است. در این مقامت عقب نشینی داشتیم. این رقم بھی 74800 کاهش یافت. من اینجا خرید می کنم چون این در حدود این علامت 74000 دلار دارد حمایت ایجاد می کند. یک خرید دیگر هم اضافه می کنم. من همین حالا هم در کار خودم هستم و سفارش هارا به صورت نردبانی انجام داده هم. 74 70000 69000 هم سفارش های نردبانی پایین. و در بایبیت من الان در معامله بیت کوین هستم. معامله بیت کوین من 2400 دلار سود دارد. معامله اتریوم من منفی 700 دلار است. 2400 مثبت در معامله بیت کوین من. خرید های بعدی من 72 70000 67 دلار است. اما در واقع می خواهم خرید را روی جایی که دیشب عقب افتاد تنظیم کنم. پس به 74800 کاهش یافت. می خواهم نصف خرید بیت کوین را روی 74 تنظیم کنم. به نظر می رسد که در حال شکل گیری حمایت است و این کیبورد هوش مصنوعی جدید است. حالا می توانید بررسی کلاهبرداری انجام دهید، می توانید پیش پرداخت کنید، می توانید بازنویسی کنید، می توانید پاسخ دهید. پس می توانید فقط روی یک دکمه کلیک کنید و با کیبورد جدید هوش مصنوعی دوت ورک به افراد پاسخ دهید. پس می خواهم سفارش خرید دیگری را روی 44900 تنظیم کنم. صبر کن، آنجا بود که همی خواستم بخرم 44900 بله. خرید باز با قیمت 44900. این یک بیت کوین 0.5 خواهد بود. اما معامله را اضافه کردم، حالا 44900 دارم. این را به 4500 تغییر می دهم. پس 4500 72 70 سفارش ها پایین آمده. بیایید سریع اتریوم را بررسی کنیم. در تجارت من منفی 700 است. سفارش خرید بیشتری روی اتریوم دارم 200% شروع شد، سپس در 2400 دلاری کمی متوقف شد و به طور ناگهانی از بین رفت. حمایت بعدی در 100 است. اما من خریدی ها را در 2.1 دارم. می خواهم همین طور که هست نگهش دارم. خرید های من در اتریوم با قیمت 2.1 و سفارش های پلا ای پایین آمده است که خیلی زیباست. تبریک بابت خرید های گوگل که بهترین ماه از سال 2004 بود. به همه درچت گورو بپیوندید، مردم بحث می کنند، نمودارها را به اشتراک می گذارند و معاملات را به اشتراک می گذارند. بیت کوین یک تقسیم گاوی 4 ساعت چاپ کرد. این معامله گران را اینجا ببینید، مردم در حال بحث هستند. به طور اسمی کتانامه ای تصویب می کند که آزارا از معامله بازار پیش بینی منا می کند 6700 عضو اینجا من همه چیز را بستم. در حال حاضر می توانید به آنها بپیوندید و هم لینک هارا زیر ویدیو با بازار 60000 جایزه 30000 جایزه اصلی بحث کنید. من کم ترین کارمزد را با بهترین نقدینگی معامله می کنم. خیلی خوب. اگه منحل بشید آنها برای جلوگیری از تصفیه شدن مثل جهش های تصفیه بسیار خوب هستند. ما 200 دلار جایزه ثبت نام KYC رایگان و خصوصی جهانی را دریافت می کنیم و به آن تلگرام رایگان بپیوندیم و می توانید به تلگرام معامله گران نخبه بپیوندید که می توانید ببینید هوش مصنوعی به صورت زنده در حال معامله است. آنها حرفو های خود را به اشتراک می گذارند که بسیار زیباست و می توانید برخی نظرات دانشجویان را ببینید. من در حال خرید خانه 2 میلیون دلاری از ویدیوهای شما هستم. ممنونم جیمز که خیلی زیباست. اینها به روزرسانی های من در بازار بود و تبریک بزرگ 41% در گوگل در یک ماه اپل همچنین بزرگترین دارایی های من را سفارش میدهد. گوگل در ویدیو که این ماه بزرگی دارین هر دو این ماه حدود 30 تا 40% افزایش داشته اند. پس این ماه رشد چشمگیری داشته اند. تبریک میگویم. هم شما از آن پول های استفاده میکنید که پیام ها را بیشتر میفرستند. بازاریابان شبکه های اجتماعی پیام ها را افزایش میدهند. از طبیعت درختان محافظت کن. هم شما را دوست دارم. دکمه اشتراک را بزنید. انگشت شست بالا یا کلی از دارایی هایم را بزنید. بزرگترین سهم من گوگل، انویدیا، اپل و ساخت موقعیت در تسلا است. حدود 30% از موقعیت ساخت موقعیت تسلا را در بیت کوین دارم و یک قضیه دارم و تونی را هم دارم. سپس سرمایه گذاری اولی و تمام کوین هایی که هنوز در اختیار دارم را انجام میدهم. دوستتون دارم. روز فوق العاده ای داشته باشید و فردا دوباره همتون رو میبینم.